با افشای پروازهای ماهانه سپاه پاسداران به چین و موضوع انتقال ویروس از همین طریق به ایران، سرکردگان نظام به لکنت افتادند. پاسدار شکنجهگر علی ربیعی ضمن اعتراف به پروازهای ماهان گفت از 11 بهمن متوجه این پروازها شدیم، اما از سه‌شنبه 15 بهمن پروازهای مسافربری به چین قطع شد. راجع به پروازهای ماهان هم اگر مایلین توضیح بفرمایید اون را می‌دونید. ما پروازهای ماهان رو در جلسه‌ای که با حضور آقای جهانگیری داشتیم، همون روز جلسه 11 بهمن بود، فکر کنم جمعه بود ما جلسه‌ای که داشتیم، من می‌گم نیمه های شب سه‌شنبه ما آخرین پروازهام. سایت حکومتی آفتاب 21 اسفند نوشت شرکت هواپیمایی ماهان از 12 بهمن تا 15 اسفند 34 پرواز بین ایران و چین انجام داده است. چه اصراری بود پروازهای ماهان کنسل نشه؟ وقتی که میدونستیم مرکز بیماری شهر ووهان چینه، اکثر لاین‌های بزرگ دنیا پروازشون رو قطع کردن، چه اصراری بود آخرین لحظه این پروازها اومد و این بیماری رو آورد؟ برخی از رسانه‌های حکومتی به منافع کلان اقتصادی سپاه اشاره کردند و برخی شرمگینانه از ملاحظاتی گفتند که نمی‌شود بیان کرد. ما به موقع مرزهای هواییمون رو بستیم با چین یا اینکه نه، حالا به ملاحظاتی این کارم انجام نشد واقعا. خبرگزاری حکومتی ایسنا ضمن اعتراف به ادامه پروازهای مسافربری به چین در مطلبی با عنوان چرا پروازهای چین به ایران ادامه دارد نوشت همچنان شاهد ادامه این پروازها هستیم، چرا که در سایت های خرید و فروش اینترنتی بلیت هواپیما همچنان بلیت این پروازها فروخته می شود و ایرلاین های خارجی اقدام به جابجایی مسافران از ایران به چین و چین به ایران می کنند.